پرونده امروز پر از پیچیدگیه. هم شاهد کثیف بودن نیروی پلیس و مقامات دولتی خواهیم بود و هم پیدا شدن قاچاقچی‌های سکس. اما از همه مهمتر شخصیت قاتل اصلیمونه. مردی که توی دوران کودکیش تمام مدت از خانواده‌اش میشنید که اگر پسر خوبی نباشه یه غول میاد و میبرتش. توی کل دوران کودکیش از ترس غول شبا نمیتونست درست بخوابه. زمان میگذره، این پسر بچه بزرگ میشه و حالا خودش تبدیل شده به یک غولی که واقعاً بچه‌ها رو میبره. درود، وقتتون بخیر. من ریتا هستم و توی این چنل با هم پرونده های جنایی واقعی رو بررسی می‌کنیم. اگر اولین باره که دارید این ویدیو رو از من می‌بینید، ایشون هم آقای چارلیه. برای دوستای قدیمی تر بگم که بالاخره امروز تونستم چارلی رو بیارم، انقدر نوشین چارلیکو چارلیکو. اگر به محتوای جنایی علاقه دارید، با سابسکرایب کردن میتونید پرونده های جنایی رو دنبال کنید و همینطور جمع ما رو بزرگتر کنید. بریم سراغ کیس امروز. پرونده‌ای که امروز انتخاب کردم کیسی بود که بیشتر از 20 نفر شماها تا اونجایی که من چشم توی کامنت سکشن خورد نوشته بودید که کاورش کنم. پرونده قاتل فرانسوی. قاتلی که از دوران کودکیش تا انتخاب قربانی‌هاش، نحوه انتخابش برای من واقعاً عجیب بود. این پرونده پیچیدگی‌های خاص خودش رو هم داشت. زمانبندی‌های متفاوت داخلش وجود داشت. شخصیت‌های زیادی داشت که من تمام تلاشمو کردم با بهترین زمانبندی ممکن و حداقل کردن شخصیت‌ها برای شما مطالب رو جمع‌آوری کنم. میخوایم سفر کنیم به فرانسه. سال 1990 17 می. یک آقایی به نام پاتریس یه زباله‌گردی بود، راه میرفت این ور اون ور، زباله ها رو جمع آوری میکرد و میبرد تا حالا بتونه با یک مبلغ کمی بفروشه، یه پولی دریافت کنه، مثل زباله های بازیافتی و اینا رو. از خونش زده بود بیرون تا کار هر روزش رو شروع کنه و از یه رودی باید رد میشد. این مسیرش به سمت جایی که میخواست بره. همینجوری که از کنار رود داشت عبور میکرد میبینه یه چیزی روی آب شناوره. خیلی تعجب میکنه، یه ذره میره نزدیکش میشه، سعی میکنه با یه چوبی، یه وسیله‌ای که بلنده، یک شیئی بزنه این شیء رو بکشه نزدیک خودش، اما یهو میترسه، فکر میکنه نکنه یک ماده منفجره‌ای باشه و یهو الان منفجرش و جونش به خطر بیفته. برای همین استاپ میکنه. یه ذره میره عقب‌تر، یه چند دقیقه زل میزنه به اون شیء و هر چقدر اون شیء با جریان آب داشت بیشتر بهش نزدیک میشد، مشخص‌تر میشد که چیه دقیقاً. بعد از چند دقیقه میفهمه این یک بسته منفجره نیست، یک جسد انسانه. خیلی میترسه، بدو میره، دور میشه از رودخونه. تو مسیرش که داشت میدوید تا بتونه حالا یک کسی رو پیدا کنه بهش بگه یا نیروی پلیس رو خبر میکنه، یه خانومی رو میبینه که اون هم داشت میدوید، ورزش صبحگاهی میکرد. بهش میگه چه چیزی دیده، چه چیزی کشف کرده و اون خانم میره نیروی پلیس رو خبر میکنه. نیروهای پلیس به سرعت میرسن داخل منطقه رو میبندن تا تحقیقاتشون رو انجام بدن، اما تو همون فاصله ای که پاتریس بره به اون خانم بگه، اون خانم بره نیروی پلیس رو بیاره، خب چون تلفن همراه نبود که تماس بگیرن و راحت نیروی پلیس برسه. توی این بازه زمانی متاسفانه صحنه جرم خیلی خراب شده بود. مردم اومده بودن، بچه‌ها اومده بودن، یک عالمه رد پا بود و خب این به این معناست که پلیس دیگه یک صحنه جرم دست نخورده نداره و اگر هم میتونست از رد پایی، از شیئی، از چیزی به عنوان مدرک استفاده کنه، حالا دیگه براش ایمپاسیبل بود. جسد رو از رودخونه بیرون میکشن، میبرن برای اینکه شناسایی کنن و کالبد شکافی روش انجام بدن.
بعد از کالبد شکافی شناسایی میشه این جسد یک دختر 20 ساله‌ای بود به نام جوانا پاریش. جوانا اهل انگلستان بود، اهل فرانسه نبود. اون به خاطر یک برنامه کاری اومده بود به فرانسه. کارش هم مطالعه روی زبانهای مدرن بود. در واقع هم دانشجو بود هم کار میکرد. اومده بود تا به عنوان دستیار معلم زبان توی یک مدرسه‌ای مشغول به کار شه، لذا آخرش هم بتونه بده و بالاخره مدرکش رو دریافت کنه. زمانی که مرد فقط و فقط چند هفته فاصله داشت تا اینکه تمام این پروسه کار و درسش رو به اتمام برسونه. تحقیقات نیروهای پزشک توی کالبد شکافی نشون داد که جوانا قبل از اینکه انداخته شه داخل رودخونه مورد تجاوز جنسی قرار گرفته و به شدت کتک خورده. همچنین دلیل مرگش غرق شدن توی آب نبوده، بلکه مرگ بر اثر خفگی براش اتفاق افتاده. همینطور یه چیز دیگه هم نیروهای پزشکی میگن که درست چند ساعت قبل از اینکه جسدش پیدا شه توی آب افتاده. این یعنی قاتل دقیقاً همین چند ساعت پیش اومده جسد رو رها کرده و الان ممکنه اطراف همون منطقه باشه، به هر حال خیلی دور نشده. روز روشن هم بود دیگه، یعنی قاتل صبح خیلی زود جسد رو انداخته بود. یعنی الان نیروهای پلیس یک چانسی دارن که شاید بتونن قاتل رو شناسایی کنن و دستگیرش کنن. به سرعت دوباره به منطقه برمیگردن، شروع میکنن جستجو کردن، اما هیچ شخص مشکوکی نمیبینن. شروع میکنن با محلی ها صحبت کردن، اما در کمال تأسف هیچ کدوم از محلی ها کسی رو ندیده بودن که بیاد و یک جسدی رو داخل آب بندازه. پس این فقط و فقط به نیروهای پلیس یک چیزو میگفت، اونم این که شخص قاتل از محلی های همونجاست و منطقه رو خیلی خوب میشناسه. حالا حتی اگر از محلی ها هم نیست، به اون منطقه خیلی زیاد رفت و آمد داره، همه جای منطقه رو بلده، میدونه از کدوم راه ها بره که به هیچ عنوان در معرض دید قرار نگیره و این میشه که پلیس نمیتونه هیچ مظنونی پیدا کنه. جوانا زمانی که مرد یک دوستی داشت به اسم جنت. این دوستش اهل کانادا بود و با هم توی فرانسه آشنا شده بودن. جنت هم برای انجام یه سری کار اومده بود به فرانسه موقت. نیروی پلیس میره با جنت صحبت میکنه و جنت میگه که من یادمه چند روز پیش جوانا یه آگهی توی روزنامه گذاشته بود از این آگهی‌های تبلیغاتی و داخلش گفته بودش که من معلم زبانم، خدمات آموزش زبان ارائه میدم برای اینکه بتونه پول در بیاره تا کمک خرج تحصیلش و اون تایمی که توی فرانسه داره زندگی میکنه باشه، چون از اون شغلی که داشت انجام میداد علنا پول خیلی زیادی به دست نمی آورد، بیشتر یه حالت دوره کارآموزی داشت. چند روز بعد از اینکه این تبلیغ رو میذاره، یه آقایی به این آگهی پاسخ میده، میگه که من علاقه دارم تو بیای به پسر نوجوان من زبان آموزش بدی و اونا با هم یه قرار ملاقات میذارن ساعت 7 بعد از ظهر که همو ببینن، بررسی های اولیه رو بکنن، ببینن که آیا به نتیجه میرسن یا نه. 16 می توی یک میدونی هم رو ملاقات میکنن که اون موقع جنت فقط این چیزا رو شنیده بود از جوانا، یعنی جنت با جوانا نرفته بود، خب چون یک قرار کاری بود و قرار بود بعد از اون قرار کاری جوانا جنت رو توی یک لوکیشن دیگه ببینه، با هم توی یک کافه بشینن، یک کافی بخورن و گپ بزنن. این اتفاق هم میفته و بعدش از هم جدا میشن، اما به بعد از اون جنت دیگه هیچ خبری از جوانا نمیشنوه. این آخرین باری بود که جوانا رو ملاقات میکرد. وقتی از جنت میپرسن آیا جوانا اسم اون آقا رو به تو گفت، آیا مشخصات دیگه‌ای راجع به اون آقا داری؟ جنت میگه نه، من نمیدونم اسمش چی بود، نمیدونم چند سالش بود، نه اصلا لوکیشنش کجا بود، تمام اطلاعاتی که دارم همین چیزایی بود که من در اختیار شما قرار دادم. جسد جوانا رو میفرستن برای خانواده‌اش به بریتانیا. خانواده‌اش خیلی شوکه بودن، خیلی ناراحت بودن، اصلا انتظار همچین چیزی رو نداشتن. خانواده‌اش عاشق جوانا بودن و با هزار امید و آرزو جوانا رو فرستاده بودن فرانسه تا درسش رو تکمیل کنه، تا بتونه یک دوره کارآموزی رو تکمیل کنه و با موفقیت و مدرک تحصیلی و تجربه برگرده به کشور خودش. اما حالا جسدش رو تحویل گرفته بودن. پدر و مادر جوانا از همون ابتدا متوجه کمکاری نیروی پلیس و قاضی‌ها، مقامات دولتی توی پرونده جوانا میشن. برای همین منتظر وای نمیسن تا این پرونده فقط و فقط به دست پلیس‌های فرانسه حل بشه.
خودشون یک وکیلی استخدام میکنن، یه وکیل خیلی ماهر، تا روی پرونده جوانا بتونه کار کنه. خب این همکاری نکردن نیروی پلیس رو زمانی مطمئن میشن که وکیلشون میره به نیروی پلیس میگه یک سری اطلاعات رو در اختیار من بذارید، من وکیل قانونی خانواده جوانا هستم، و نیروی پلیس قبول نمیکنه، میگه که نه، ما نمیتونیم اطلاعاتی رو در اختیار تو قرار بدیم. با این روشی که نیروی پلیس پیش گرفته بودن، خانواده جوانا همینطور امیدشون رو بیشتر و بیشتر از دست میدادن به اینکه نیروی پلیس بتونه قاتل رو دستگیر کنه. اون زمان مادر و پدر جوانا یه چیزی رو نمیدونستن. فکر میکردن که یک قتل تصادفی اتفاق افتاده. یک نفر اومده به صورت رندوم دخترشون رو انتخاب کرده، یا حالا اصلا شاید از قبل یک شناختی روی جوانا داشته و بنا به هر دلیلی جوانا رو به قتل رسونده. نمیدونستن موضوع اصلا یک قتل رندوم نیست، موضوع قتل‌های زنجیره‌ایه که داره توی منطقه اتفاق میفته و نه روح اینا خبر داره و نه نیروی پلیس. نیروی پلیس به خاطر کمکاری بیش از حدی که حالا ما جلوتر توی این پرونده شاهدش خواهیم بود، نتونسته بود بفهمه قتل جوانا یکی از قتل‌های زنجیره‌ای هست که داره توسط یک قاتل سریالی انجام میشه. اتفاقاً یک پچ هایی هم توی شهر میپیچه. بعضی ها معتقد بودن نیروی پلیس مخصوصاً نمیخواد این کیس رو حل کنه، نیروی پلیس یه چیزایی میدونه و سعی میکنه که یه سری مسائل رو پنهان کنه. چون واقعاً هم این فس و فس کردن و همکاری نکردن نیروی پلیس با خانواده مقتول، همکاری نکردن نیروی پلیس با وکیلشون خیلی عجیب بود. 2 چیز رو فقط میتونست به ما نشون بده. یا اینکه نیروی پلیس دستش توی یه چیزی هست بالاخره، یا حالا خود نیروی پلیس یا یه سری مقامات دولتی که رده‌های خیلی بالایی دارن، و یا اینکه واقعا نیروی پلیس خیلی داشت ضعیف عمل میکرد. وکیلی که داشت روی پرونده جوانا کار میکرد مجدد درخواست کالبد شکافی میده و توی کالبد شکافی دوم یه چیزی رو متوجه میشه که اصلا اون کالبد شکافی اولی که توسط دولت فرانسه انجام گرفته خیلی دقیق نبوده. یه سری اطلاعات و یه سری چیزا رو میس کردن. مثلا توی کالبد شکافی دوم میفهمن که اثر گاز گرفتگی روی بدن جوانا وجود داشته. خب این خیلی چیز مهمیه. چطور ممکنه نیروی پلیس یا نیروی دکتر پزشکی قانونی چنین چیزه به این مهمی رو از قلم بندازن؟ برای چی داریم میگیم خیلی مهمه؟ اگر که توی پرونده های قبلی همراهی کرده باشید میدونید یکی از مدارک خیلی مهم همین جای گاز گرفتن میتونه باشه. به خاطر شکل فک که برای هر شخصی منحصر به فرده، به راحتی شما میتونی وقتی یک مظنونی رو دستگیر میکنی اون جای گاز گرفتگی رو با فک مظنون مطابقت بدی و ببینی که آیا شخص درستی رو دستگیر کردی یا نه. یعنی یه جورایی مثل اثر انگشت یا مثل دی ان ای میمونه. همینطور توی کالبد شکافی اول نیروهای پلیس هیچ نمونه اسپرمی بر نداشته بودن، یا حالا حداقل اگرم برداشته بودن به خانواده جوانا نگفته بودن که این کار رو هم توی کالبد شکافی دوم انجام میدن، نمونه اسپرم بر میدارن. و این رو در نظر بگیرید اون زمان پایگاه‌های اطلاعاتی راجع به نمونه‌های اسپرم مثل امروزه کامل نبود، دقیق نبود و به سرعت انجام نمیشد. این نمونه اسپرم رو تا اونجایی که میتونن با یه سری از مظنونینی که داشتن مطابقت میدن، اما به نتیجه‌ای نمیرسن. وکیل خانوادگیشون یک پیشنهادی میده به مادر و پدر جوانا. میگه حالا که ما نمونه اسپرم داریم، بهترین چیز اینه که از محلی ها بتونیم تست بگیریم و اینها رو با هم تطابق بدیم، ببینیم آیا مچ میشن یا نه. شاید قاتل ما جزو یکی از همین محلی ها باشه. برای این کار نیاز به جواز پلیس داشتن، نیاز به یک مجوز قانونی داشتن که خودشون نمیتونستن همینجوری برن جلو. به پلیس فرانسه این موضوع رو میگن که ما به همچین چیزی نیاز داریم، بیا با ما همکاری کن، چنین جوازی صادر کن. و در کمال تعجب مجدد همکاری نکردن رو از سمت نیروی پلیس میبینن. نیروی پلیس میگه نه، ما نمیتونیم همچین کاری بکنیم و توی این قضیه روی ما حساب نکنید. خب خیلی باز عجیب بود. این نالایق بودن نیروی پلیس رو در اون زمان نشون میداد که چقدر داره بی اهمیتی به خرج میده نسبت به مرگ یک خارجی که اومده توی کشورشون و
الان باید به جای اینکه تمام انرژیشون رو بذارن تا این پرونده رو حل کنن، تازه نازم میکنن، در حالی که یکی دیگه داره تلاش میکنه کیس رو حل کنه، حتی کمک هم نمیدن، چیزی که وظیفه‌شونه انجام بدن. اما خانواده جوانا قرار نبود بیخیال شن، قرار نبود دست بردارن، چیزی جلوشون رو نمیگرفت. اونا تصمیم گرفته بودن با هر روشی، با هر میزان هزینه‌ای، با هر تلاش و زحمتی که شده قاتل دخترشون رو پیدا کنن. میان یه اعلامیه چاپ میکنن، توی اون اعلامیه جایزه تعیین میکنن، میگن که هر کسی که بتونه ما رو به هر سر نخی در رابطه با قتل دخترمون نزدیک کنه ما بهش جایزه میدیم. حتی برای پخش این اعلامیه داخل مثلا تلویزیون یا پخش توی برنامه‌های خبری مهم به دولت بریتانیا هم به قول خودمون رو میزنن، اما دولت بریتانیا هم قبول نمیکنه کمک کنه. در پی پخش کردن این اعلامیه ها هم داخل فرانسه هم داخل خود بریتانیا خیلی ها تماس میگیرن، اطلاعات غلط میدن، بعضی یا اطلاعاتی میدن که یک مقدار شاید میتونست مفید باشه، اما وقتی که خودشون و وکیل بیشتر این اطلاعات رو پیگیری میکنن میبینن نه، اطلاعاتی نیست که اونا رو به چیزی نزدیک کنه و هنوز فرسنگ ها فاصله دارن با قاتل. اما یه اتفاقی میفته. یک خانواده دیگه‌ای با خانواده جوانا تماس برقرار میکنه و بهشون میگه که ما هم چند وقت پیش فرزندمون رو از دست دادیم، ما هم ناکارآمدی نیروی پلیس داخل فرانسه رو دیدیم، ما هم خیلی ناراحتیم، پرونده فرزند ما هم تبدیل به کولد کیس شده و اتفاقاً چند نفر دیگر رو هم میشناسیم که اونا هم فرزنداشون رو از دست دادن و اصلاً پروندهشون پیگیری نمیشه، همینجوری پرونده باز مونده، داره تبدیل به کولد کیس میشه و هیچکی اهمیت نمیده اینجا. پدر و مادر جوانا یک قرار ملاقات میذارن، با تمام این خانواده ها دور هم جمع میشن، همه با هم میرن تا با نیروی پلیس صحبت کنن. خب به هر حال هر چقدر تعداد بیشتر باشه یک حرف ممکنه بروی بیشتری داشته باشه. و درخواستشون از نیروی پلیس این بود که خیلی خوب، شماها نمیخواین روی این کیس کار کنین، اوکی، حداقل یه سری اطلاعات رو راجع به کیس بچه‌هامون در دسترس ما بذارید، بدونیم نیروی پلیس چه شواهدی پیدا کرده، چه مدارکی پیدا کرده که ما بتونیم از طریق وکیلامون پروندهشون رو حل کنیم. اما همچنان نیروی پلیس این کار رو نمیکرد. میگفت ما هیچ اطلاعاتی نمیتونیم در اختیار شما بذاریم. اسناد محرمانه است و شما باید صبر کنید تا نیروی پلیس هر زمان خبری پیدا کرد شما رو آپدیت کنه. نیروی پلیسی که اصلا تلاش نمی‌کرد کیس ها رو حل کنه. حالا وقتی میگیم خانواده قربانی ها، فکر میکنید از چه عددی داریم صحبت میکنیم؟ 17 تا دختری که گم شدن و 10 تا دختری که به قتل رسیدن، پروندهشون حل نشده باقی مونده و تبدیل شده به کولد کیس. بین این 17 تا دختری که ناپدید شده بودن، 7 تاشون دخترهایی بودن که سنشون خیلی کم بود، میشه گفت مثلا تو سن و سال دبستان رفتن بودن و مدرسه‌ای که میرفتن یک مدرسه‌ای بود برای کودک‌هایی با شرایط خاص، با یک سری معلولیت‌های جسمی و ذهنی. حالا شما حساب کنید چقدر برای خانواده‌ها میتونه سخت باشه یک کودکی که کاندیشن خاص داره و الان مفقود شده. اما این وسط یک الگویی وجود داشت. تمام مفقودی‌ها و پرونده‌های قتل یا دخترهایی که داخلشون بودن دارای یک معلولیت جسمی یا ذهنی بودن و یا مثل جوانا بنا به تحصیل کار کردن از محیط خونشون دور بودن، حالا یا ساکن شهر دیگه‌ای بودن یا ساکن کشور دیگه‌ای. خود خانواده ها با وکلاشون مجدد میرن تا از محلی ها پرسجو کنن، تحقیق کنن و بعد از صحبت کردن با محلی ها یه چیزی رو میفهمن. میبینن خیلیا میگن ما آخرین بار یه کسی رو نزدیک اون برکه دیده بودیم به اسم امیل لوئیس. امیل لوئیس یک راننده اتوبوس مدرسه بود که وظیفه دراپ و پیکاپ بچه‌ها رو به عهده داشت. اتفاقاً همین چند وقت پیش به خاطر تجاوز به چند تا کودک افتاده بود زندان. خانواده قربانی‌ها میرن به نیروی پلیس میگن اینطوریه، ما به این نتیجه رسیدیم، میدونیم که امیل الان دستگیر شده، اما باید باهاش بازجویی‌های بیشتری انجام بدید. الان همه به این باور رسیده بودن که امیل قتل‌های بیشتری رو انجام داده و نگفته.
میرن دوباره تا باهاش بازجویی کنن. بعد از بازجویی ها امیل 7 تا قتل دیگر رو به پلیس تایید کرد که کار اون بوده. ولی تایید کردنش چجوری بود؟ مثلا پلیس اومده بود جسد و قربانی ها رو بهش نشون داده بود، عکس‌ها رو، و امیل گفته بود آره کار منه. اینطوری در ادامه میگه که من با این 7 تا دانش آموز رابطه جنسی داشتم و اونها رو بین سالهای 1977 تا 79 به قتل رسوندم. حتی در طول اعترافات خودش برای اینکه بگه حرفای من صحت داره میگه من محل دفن این دخترها رو هم بهتون میگم. من اونا رو نزدیک یک رودخونه‌ای دفن کردم، رودخونه یون. این رودخونه همون رودخونه‌ای بود که جسد جوانا رو پیدا کرده بودن. نیروی پلیس میره شروع میکنه به کندن اون منطقه، اما فقط و فقط بقایای 2 تا اسکلت رو پیدا میکنه. پس 5 تای دیگه کجا بودن؟ خیلی مدت زمان زیادی هم نمیگذره که امیل داستان خودش رو تغییر میده. میگه که من شهادت دروغ دادم، به من خیلی فشار آورده بودن، نیروهای پلیس فشار آوردن، یه سریای دیگه توی زندان فشار آوردن و من مجبور شدم این اطلاعات رو در اختیارتون قرار بدم. در واقع امیل قتلی مرتکب نشده بوده. امیل فقط چند بار به چند تا دختر تجاوز کرده بوده و اونا رو مورد آزار و اذیت جنسی قرار داده بوده. اما توی صحبت‌هاش از یک حلقه‌ای صحبت میکنه. میگه یه حلقه‌ای وجود داره، بعضی از آدم‌ها داخل این حلقه هستن که دخترهای جوون رو میدزدن و به عنوان سکس اسلیو، برده‌های جنسی، به بقیه میفروشن. در رابطه با سکس اسلیوری من یک توضیح خیلی کوچیکی بدم اگر که نمیدونید. قاچاقچی‌های دخترهای جوان که اونا رو به خاطر سکس میدزدن، برای چی این کارو میکنن؟ حالا سوای این که یک پولی دریافت میکنن، معمولاً مشتری‌هایی دارن که این افراد پولهای خیلی زیادی میدن تا با دخترهای خیلی کوچیک، نه حالا فقط دختر، با کودکان، حتی خیلی اوقات پسر بچه ها، پدوفایل هستن، معمولا ارتباط جنسی برقرار کنن. و وقتی وارد این حلقه ها میشید، بیشتر اوقات صدر این حلقه ها افراد خیلی پولدار یا مطرح جامعه رو میبینید. افرادی که یک شهرتی دارن توی جامعه، سلبریتی هستن، یک مقام سیاسی دارن، یک پست دولتی دارن. و خب میشه تصور کرد وقتی شما به اون رأس هرم نگاه کنی و چنین افراد پرقدرت و بانفوذی رو ببینی، به این معناست که با همون پولی که دارن، با همون قدرتی که دارن، خیلی هم تلاش میکنن تا رسانه ها رو خفه کنن، تا نیروی پلیس رو ساکت کنن. امیل هم از یک همچین حلقه‌ای صحبت میکنه، اما هیچ اسمی به نیروی پلیس نمیده. خب اوکی، این حلقه وجود داره، چه اسامی داخلش هستن، کجا هستن، چه آدمایین، هیچ دیتیلز دیگه‌ای در اختیار پلیس نمیذاره. اما در این که دروغ گفته بود و قتل‌ها رو مرتکب نشده بود جای شکی نبود، به خاطر اینکه هیچ اطلاعاتی راجع به قتل‌ها نداشت. شخصی که یک قتل یا چندین قتل رو انجام داده باشه دیتیلزی داره که یا خود نیروی پلیس همون اطلاعات رو نداره یا فقط خودش میدونه و نیروهای پلیس. خب امیل همچین چیزی نداشته. امیل فقط یه سری عکس جلوش گذاشته بودن، گفته بود آره اینو من کشتم، اینم من کشتم، اونم من کشتم. درسته که جای قتل، جای جسدها رو، جای اسکلت ها رو به نیروی پلیس گفته بود، اما اولا که فقط 2 تا اسکلت اونجا وجود داشت، دوما که میتونه از خود شخص قاتل یا حتی قاتلین این حرفا رو شنیده باشه، میتونه تحت فشار این چیزا رو گفته باشه. بهش گفتن که تو برو اعتراف کن، اگرم ازت خواستن از پروف یه چیزی بهشون نشون بدی، بگو بیا من توی کنار فلان رودخونه اجساد رو دفن کردم. اینجوری باورشون میشه که تو قتل ها رو انجام دادی. خب پس امیل از این پرونده کنار گذاشته میشه و حالا باید دیگه به همون جرم تجاوزهایی که مرتکب شده بود رسیدگی میشد. این موضوع میگذره و نیروهای پلیس حرفهای امیل رو باور نمیکنن راجع به اون حلقه قاچاقچی های سکس. میگن خب اونم یه چرت و پرتی بوده که قاطی حرفهای دیگه‌اش زده. اما طولی نمیکشه که یک اتفاقی میافته و بعد از اون اتفاق نیروهای پلیس میفهمن نه، مثل اینکه واقعا یه همچین حلقه‌ای وجود داره و مشغول به فعالیته. یه روزی یه دختری توی خیابون با یک حالت خیلی آشفته، یک دختر 19 ساله، با یه حالت خیلی آشفته، با لباسهای پاره، کثیف و همینطور یه حالت خیلی گیج و منگی،
توی خیابون داشت میدوید، چند تا رهگذر میبیننش، به اونا میگه خواهشم به من کمک کنید، من با هزار بدبختی تونستم فرار کنم و میبرنش اداره پلیس. وقتی میرسه اداره پلیس بهشون میگه من برای یه مدتی نمیدونم چند روز توی یه زیرزمینه یه خونه دستگیر شده بودم، زندانی بودم، حبس بودم و تمام این مدت به من تجاوز میشد، من رو کتک میزدن و من به سختی تونستم فرار کنم. بعد از اینکه این دختر رو میبرن تا آزمایش‌های بیشتری روش انجام بدن، میبینم بله آثار شکنجه و تجاوز و کتک زدن هم روی بدنش کاملا مشهوده. نیروی پلیس از این دختر میپرسه که میتونی اون لوکیشن، اون خونه رو به ما نشون بدی و دختر میگه بله. نیروهای پلیس میرن به اون خونه‌ای که این دختر بهشون نشون داده بود. اسم این دختر ذکر نشده بنا به خواسته خودش، برای همین من هم اسمی ندارم که به شماها بدم. میرن سمت اون خونه و متوجه میشن که خونه خیلی آشفته است، خیلی به هم ریخته است، بوی خیلی بدی میاد. بعد از یه مقدار بیشتر سرچ کردن، توی یه قسمتی از خونه یه حالت سرداب مانندی بود. یه قربانی رو پیدا میکنن. یک دختر 15 ساله در حالی که کاملا برهنه بود و مچ دستاش از یک نردبونی آویزون شده بود پیدا میشه. این دخترها توی صحبت‌های بعدیشون با پلیس میگن که ما شاهد بودیم دخترهای خیلی زیادی توی این خونه رفت و آمد میکردن و بعد از مدتی دیگه نمیدیدیمشون. نیروی پلیس به سرعت 2 نفر که صاحب و مالک اون خونه بودن رو دستگیر میکنه. بعد از دستگیری این 2 نفر میفهمن که اینا میرفتن دخترهای کم سن و سال و نوجوان رو پیدا میکردن، دستگیر میکردن، یک مدتی مورد آزار و اذیت و شکنجه جنسی و جسمی قرار میدادن، اما هیچ قتلی انجام نمیدادن. بعد از مدتی قربانی ها رو رها میکردن. نیروی پلیس هم نمیتونه هیچ مدرکی پیدا کنه که اونها رو به قتل ربط بده، حالا قتل هر دختری. در این بین اسم یه نفر دیگه هم گفته میشه، یعنی یک نفر دیگه هم مسئول پیدا کردن این دخترها بود با این 2 تا مرد به اسم مونیکا. مونیکا. این اسم رو به خاطر داشته باشید، ما حالا بهش برمیگردیم. پلیس این مونیکا نام رو نمیتونه اون موقع پیدا کنه و دستگیر کنه. این 2 نفر دستگیر میشن، حالا میرن تا به جرائمشون رسیدگی بشه. دادگاه براشون تشکیل میشه و به جرم آدمربایی و تجاوز به چند تا دختر به حبس ابد محکوم میشن. اما باز هم هیچ ارتباطی به پرونده جوانا نداشتن. ولی خب بعد از بررسی‌های بیشتر میفهمن که واقعا یک حلقه‌ای وجود داره، افرادی به عنوان قاچاقچی سکس، قاچاقچی دخترهای جوان مشغول به کارن و همونطوری که چند دقیقه پیش بهتون گفتم رأس این حلقه ها افراد بسیار نامی وجود داشتن. بعد از بازجویی‌های بیشتر با این 2 نفر بیشتر از 50 تا اسم رو به نیروهای پلیس میدن که خیلی از این اسامی قاضی‌های داخل اون شهر بودن. بعضی‌هاشون نیروهای دولتی بودن، نیروهای پلیس بودن، بعضی‌هاشون افرادی بودن که داخل سیاست یک سمتی دارن و خب این خیلی رسوایی بزرگی بود. حالا الان ما میفهمیم چرا بعضی از پرونده‌های قتل رو نیروی پلیس اصلا پیگیری نمی‌کرد. دادگاه براشون راه میفته و من این قسمت رو حالا خیلی خلاصه دارم براتون توضیح میدم، چون اگر بخوام وارد دادگاه‌هاشون بشم و وارد اسامی 1 ساعتی فقط باید این رو واسهتون تعریف کنم. دادگاه براشون تشکیل میشه و در طی دادگاه یه اتفاقای عجیبی میفته، اونم این که مدارکی گم میشه. مدارک گم میشه، افرادی که میخواستن بیان شهادت بدن دیگه نمیان. خیلی قشنگ بازی توی این موضوع به وجود میاد و ما میتونیم حدس بزنیم دیگه خب اینا رتبه‌های بالایی دارن، پول دارن، قدرت دارن، پاور دارن و میتونن خیلی راحت از جرم و جنایت‌هایی که انجام دادن فرار کنن. اما در طی این دادگاه‌ها مشخص میشه فقط این اسناد نبوده که داشته گم میشده. بیشتر از 100 تا پرونده نصفه و نیمه و ناقص شده بوده، اطلاعات از توش کش رفته بوده، گم شده بوده اصلا اون پرونده از سال 58 تا 82 که باز هم به خاطر گم شدن این همه مدارک توی کیس هایی که هنوز اوپن هستن اصلا نباید مدرک گم بشه. اون کیس ممکنه هر لحظه به جریان بیفته و به مدارکی که قبلا پیدا شده نیاز پیدا کنه نیروهای پلیس. مردم به 2 تا نتیجه باز میرسن. میگن که یا
نیروهای پلیس دارن پولهای کلون میگیرن از آدمهایی که ممکنه به این قتل ها ربط داشته باشن و یا واقعا انقدر نیروی پلیس چلفتیه به قول خودمون، انقدر بی ارزه است که از چند تا مدرک و کیس، از چند تا ورقه پوشه نتونسته محافظت کنه و اینا هم بیشتر 100 تا کیس همجوری گم شدن، نصف نیمه و ناقص موندن. ما الان رسیدیم به سال 1991، سالی که اخبار تمام این مسائل در اومده و یک رسوایی علنا برای دولت فرانسه به وجود آورده. وقتی میگم رسوایی یعنی رسانه‌های بین‌المللی هم نظرشون به این اخبار جلب شده و در حال کاور کردن این نیوز هستن. خیلی‌ها تظاهرات میکنن، توی این تظاهرات میگن که ما واقعا خسته شدیم از اینکه نیروی پلیس نمیتونه کاری انجام بده، واقعا خسته شدیم که ما با چنین نیروی پلیسی در واقع امنیت نداریم. اگر یه قتل دیگه اتفاق بیفته چی؟ پس کی میخواد پرونده ها رو ببره جلو؟ و این تظاهرات انقدر سفت و سخت انجام میشه که وزیر دادگستری فرانسه یه دستوری صادر میکنه، اون همین که باید هر چه سریعتر یک سری تحقیقات داخلی روی پرونده جوانا و پرونده های دیگه‌ای که شبیه به جوانا هستن و همینجور اوپن موندن انجام بشه. پس حالا قراره پرونده جوانا بعد از این همه مدت با جدیت بیشتری توسط خود نیروی پلیس بره جلو. تا اینجا فقط توسط خانواده و وکیلش داشت میرفت جلو دیگه. خانواده جوانا به شدت از این اتفاق استقبال میکنن، از اینکه نیروی پلیس میخواد مجدد پرونده جوانا رو باز کنه و جدیتر انجامش بده. اما یه ذره که پرونده میره جلو میفهمن ای بابا، توی پرونده جوانا هم خیلی از اطلاعات گم شده. مثلا باید DNA پیدا میکردن و پیدا کرده بودن، اما الان توی پرونده جوانا نبود. اصلی ترین چیزی که توی کالبد شکافی اول از همه نمونه برداری میکنن. این رو هم من بگم بعدها خیلی از قاضی ها و افرادی که توی نیروی پلیس بودن هم دستگیر میشن، محاکمه میشن به خاطر این که همکاری ها یا دست داشتن با برخی از اون قاچاقچی های سکس. اما من دیگه اینا رو بهتون نگفتم که پرونده الکی کش پیدا کنه. برگردیم مجدد به پرونده جوانا. هر چقدر زمان داره میگذره پرونده جوانا حل کردنش سخت‌تر میشه. روی پرونده های سرد شده، پرونده هایی که مدارک کمی هم ازشون دست نیروی پلیس وجود داره، هر یک سالی که اضافه میشه برابر با چند پله عقب رفتن و دور شدن از حل اون کیس. برسیم به سال 2005. توی سال 2005 یک زنی رو دستگیر میکنن به نام مونیکا. اسمی که چند دقیقه پیش بهتون گفتم به خاطر داشته باشید. این زن رو دستگیر میکنن و این زن بعد از دستگیریش یک اعترافی میکنه. میگه 3 زن جوان توسط من و یکی دیگه به قتل رسیدن. میگه من تنها نبودم، در واقع اصل قتل ها توسط یک مردی انجام شده. من بیشتر جنبه همکاری رو با این آدم داشتم. قتل ها رو من مرتکب نشدم. من دخترها رو پیدا میکردم میدادم به این آدم. اسم این آقایی که مونیکا میاره چی بود؟ میشل پال فورنیر. میگه که میشل خیلی علاقه داشت به دخترهایی که تا به حال توی زندگیشون سکس نکردن. میشل پدوفایل بود، علاقه داشت که دخترهای خیلی جوان رو پیدا کنیم، باهاشون سکس کنه، بهشون تجاوز کنه و بعد خفشون کنه و به قتل برسونتشون. یکی از قتلایی که مونیکا بهش اشاره میکنه که میشل انجام داده، میگه یه دختر جوونی رو دزدیدیم، خفش کرد، بهش تجاوز کرد و جسدش رو انداخت توی یه رودخونه توی سال 1990. جزئیاتی که داشت به نیروهای پلیس میداد جزئیاتی نبود جز جوانا. حالا اصلا میشل کیه؟ بریم تا با هم یه نگاهی بندازیم به دوران کودکی میشل. میشل 4 اپریل سال 1942 توی فرانسه به دنیا اومد. توی یک خانواده بسیار فقیری بود. پدرش کارگر کارخونه فلزات بود و مادرش هم یک زن خونه‌دار بود. میشل یه خواهر و یه برادر هم داشت. 3 بچه بودن. اطرافیان و آشناها و کسایی که میشل رو از دور میشناختن میشل رو به عنوان یک کودک خیلی آروم و باهوش به یاد می آوردن که شطرنجش خیلی خوب بود، عاشق موسیقی کلاسیک بود،
اما آیا واقعا توی خونه هم میشل همین بود؟ میشل یک جو آرومی رو داشت، توی یک فضای امنی داشت زندگی میکرد؟ خیر، اینطور نبود. میشل تمام دوران کودکیش رو با ترس از یک غول خیالی سپری کرد. هر موقع که یک کار بدی میکرد، هر موقع که حرف مادرش رو گوش نمیداد، میشل رو از یه غول میترسون. میگفت یه غولی پشت در خونه است و بچه‌هایی که کارهای خوب انجام نمیدن یا حرف مادرشون رو گوش نمیکنن و میخواد با خودش ببره. طبق گفته‌های خودش، مادرش بهش آزار و اذیت جنسی هم میرسوند، اما این حرف فقط در حد اعتراف خود میشله. من نمیتونم دقیقاً صحت این حرف رو تایید یا رد کنم. همینطور این موضوع رو بیشتر از این باز نکرده که من بتونم دیتیلز بیشتری در اختیار شما قرار بدم. مثلا اینکه مادرش آزار و اذیت جنسی بهش میرسوند چطوری. دوران کودکی میشل با ترس سپری میشه، بزرگ میشه و الان وارد دنیای بزرگسالا و کار کردن شده. خیلی تلاش میکنه تا یک شغلی به دست بیاره، اما هر بار به مشکل میخوره. میره به عنوان پستشیت توی شرکت پست کار کنه، بعد از چند وقت اخراجش میکنن. میره به عنوان یک کارگر توی بخش جنگلداری کار کنه، بعد چند وقت اخراجش میکنن. میره به عنوان ناظر مدرسه، دوباره بیرونش میکنن. جزئیات دقیقی که به ما بگه دقیقاً واسه چی این آدم از سر کار اخراج میشد ذکر نشده. همه جا گفته بودن به خاطر بدرفتاری. ولی ما میتونیم حدس بزنیم احتمالاً اون فتیش های جنسی، اون گرایش های جنسی یا اون پدوفایل بودنش داشته آسیب وارد میکرده توی محیط کارش و خب طبیعتاً همکارهاش یا صاحب کارش متوجه این موضوع شده بودن. اولین بار توی سال 1966 دستگیر میشه. فقط 24 سالش بود که به خاطر تجاوز جنسی به یک دختر خردسال دستگیرش میکنن. قرار بود حبس طولانی تری داشته باشه، اما متاسفانه به خاطر رفتار خوبش داخل زندان خیلی زودتر از زمان موعود آزاد میشه. ولی میشل قرار نبود بعد از آزادیش تغییر رفتار توی خودش و زندگیش به وجود بیاره. در واقع قرار بود با احتیاط بیشتری جنایت‌ها و امیالش رو جلو ببره. زمانی که میشل زندان بود، به خاطر رفتارهای خوبی که داشت، جزو زندانی‌های خوب بود، یه سری آزادی‌ها هم در اختیارش قرار داده بودن. یکی از اون آزادی‌ها این بودش که اجازه داشت مجله بخونه، اجازه داشت توی مجله‌های مختلف حتی ثبت نام کنه، اشتراک داشته باشه، نامه هر از گاهی بفرسته. یکی از اون مجله کاتولیکی بود که میشل داخلش نامه مینوشت، نامه ارسال میکرد. توسط اون مجله با مونیکا آشنا میشه. مونیکا اون زمان پرستار سابق بود، قبلا پرستار بود، دیگه ول کرده بود پرستاری رو. 38 سال سن داشت. از همسرش جدا شده بود، صاحب چند تا بچه بود. تبلیغ ها و نامه هایی که میشل توی اون مجله نوشته بود و میبینه و اینجوری میشه که رابطه و نامه نگاریشون آغاز میشه. میشل توی نامه هایی که با مونیکا رد و بدل میکرد خیلی از این مینوشتش که رابطه خیلی بدی با مادرش داشته، مادرش توی دوران کودکی بهش تعرض میکرده و همینطور به طرز خیلی عجیبی راجع به گرایش و میلش به کودکان، به دختران خیلی جوون مینویسه. میگه من عاشق اینم که با دخترهای خیلی کوچیک سکس داشته باشم. و مونیکا به جای اینکه از پدوفایل بودنش تعجب کنه یا بترسه یا عقب نشینی کنه، با روی خوش از این افکار کثیف استقبال میکرد. بعد از اینکه از زندان آزاد میشه، یه راست میره سراغ مونیکا. بر اساس قول و قراری که با هم گذاشته بودن ازدواج میکنن، میرن توی یک روستای خیلی دور افتاده‌ای توی یه منطقه جنگلی تا یک زندگی جدیدی رو آغاز کنن. مدت زیادی بعد از آزادیش نمیگذره که این زوج با هم تصمیم میگیرن تا شکار کردن دخترهای جوان رو شروع کنن. 5 تا از قتل‌هایی که میشل انجام داده بود توی 3 سال اولی که آزاد شده بود اتفاق میفته. روش کارشون هم اینجوری بود که مونیکا میرفت قربانی‌ها رو پیدا میکرد، می آورد برای میشل، به خاطر اینکه خب یه خانوم بود، معمولاً دخترها و خانوم‌ها به بقیه خانوم‌ها راحت‌تر اعتماد میکنن. میشل به این کودک‌ها تجاوز میکرد، خیلی اوقات مورد ضرب و شتم قرارشون میداد و در نهایت اونا رو به قتل میرسوند. اولین قربانی میشل و مونیکا جوانا نبود، ایزابل لاویل بود.
ایزابل 17 سالش بود. از یک منطقه و شهر دیگه داخل فرانسه بود. سال 87 توسط میشل به قتل میرسه. ایزابل یه روز دزدیده میشه. میکشنش داخل ماشین در حالی که میشل موهاشو گرفته بود و ول نمیکرد. خیلی داشت موهاشو بدجور میکشید. ازش میپرسه که آیا تا به حال سکس داشتی یا نه. ایزابل با ترس و گریه پاسخ منفی میده. ایزابل دقیقاً همون قربانی بود که میشل دنبالش بود. بهش تجاوز میکنه و بعد به قتل میرسونتش. اما حالا میشل کجا هست؟ خیلی نیازی نیست نیروهای پلیس دنبالش بگردن. چون 2 سال قبل میشل به اتهام دزدیدن و تجاوز به یک دختر افتاده بود زندان. اسم این دختر 13 ساله هم توی منابع بنا به درخواست خودش ذکر نشده و من اسمی ندارم که بهتون بدم. حالا اصلا داستان از چه قرار بوده؟ این دختر داشته در امتداد جاده راه میرفته که یک ماشینی، یک ون سفیدی کنارش نگه میداره. میشل توی این ون بود. به این دختر میگه آدرس فلانجا رو بلدی؟ این دختر میگه آره. میشل به این دختر میگه من محلی نیستم، من اینجا زندگی نمی کنم و اصلا اسم خیابونا رو بلد نیستم. میشه با من بشینی توی ماشین، مسیر رو به من نشون بدی، منم تا اینجا تو رو میرسونم. این دختر قبول میکنه. میشینه توی ماشین میشل و به محض اینکه میشینه میشل دستاشو میندازه دور گلوی این دختر و شروع میکنه فشار دادن. میگه اگر که جیغ بزنی، اگر صدا در بیاد خفت میکنم. پرتش میکنه عقب ون، دست و پاهاشو میبنده و شروع میکنه رانندگی کردن. این دختر میگه من احساس میکردم توی یک کابوسی هم احساس میکردم همه اینا فیلم واقعی نیست. میشل همینطوری که داشت رانندگی میکرد یه دستش روی فرمون بود و اون یکی دستش حالتی بودش که هی میبرد عقب تا بدن این دختر رو لمس کنه، سینه‌هاش رو، اندامش رو لمس کنه. به خاطر این کار دختر متوجه میشه تمرکزش روی رانندگی کم شده. خب یه نفر وقتی که حواسش رفته به انجام یک کار دیگه سرعتش رو کم میکنه، تمرکزش رو 2 جا الان هست دیگه. این دختر موقعیت رو مناسب میبینه، بند دستاشو باز میکنه و توی یک فرصت مناسب از در ون فرار میکنه، میپره پایین و شروع میکنه به دویدن. یه خودرویی داشت اونجا عبور میکرد. این دختر میره جلوی ماشین وای میسته، بهش میگه این ماشین تلاش داشت که به من تجاوز کنه، منو بدزده. این آقایی که توی اون خودرو بوده شماره پلاک میشل رو بر میداره و اینجوری میشه که پلیس الان مشخصات یک ون سفیدی رو داشت، مشخصات چهره یکی رو داشت، به علاوه از همه مهمتر پلاک ماشینش. میشل دستگیر میشه. بعد از دستگیری میشل زیر بار نمیره که نه من داشتم همچین کاری میکردم. میگه نه شما شخص اشتباهی رو دستگیر کردید و حالا افتاده بود زندان تا دادگاه براش برگزار شه چون اعلام بیگناهی کرده بود. اما خیلی هم نیاز نبود این دادگاه ها انجام بشه. اولا اینکه نیروی پلیس توی ون میشل یه دسته از چند تا تار مو، خیلی تعداد زیادی از موهای اون دختر رو پیدا کرده بودن. تو اگر اصلا اون آدم درست نیستی، موهای این دختر چجوری تو ماشین تو پیدا شده؟ بعدم اینکه تو همون دوره ها مونیکا هم اعتراف کرده بود که من با یک مرد دیگه به نام میشل چنین قتل‌های زنجیره‌ای رو انجام دادیم. حالا الان دوباره رفتن نیروهای پلیس سراغ میشل با یه سری اطلاعات جدید و کیسی که اصلا قرار عوض شه، ورق برگرده توی این کیس. بعد از یک عالمه بازجویی کردن میشل از همون ابتدا همکاری نمی‌کرد با نیروهای پلیس. بالاخره اعتراف میکنه. بعدها توی صحبت‌هاش میگه دلیل اعترافم این بود که من خسته شده بودم از این بازی، خسته شده بودم از این که هی به قول خودمون دزد و پلیس بازی در بیارم و دیگه دیدم وقتش اعتراف کنم، یه مقدار سینم رو سبک کنم. همه چیز رو به نیروهای پلیس میگه، قتل‌ها رو قبول میکنه و قرار میشه که همکاری بیشتری هم داشته باشه. یعنی نیروی پلیس رو ببره اجساد قربانی‌ها رو بهشون نشون بده، ببره به محل دفن. میشل همراه با 200 تا از نیروهای پلیس و یه هلیکوپتری که بالای سرش در حال حرکت بود میرن تا محل دفن برخی از قربانی‌ها رو به پلیس نشون بده. اما متاسفانه فقط میتونه
اون جسدهایی که اطراف خونش دفن کرده بود و یا توی حیاط خونش اونا رو به نیروی پلیس نشون بده. چون بعضی از اجساد رو داخل جنگل‌ها و مناطق بسیار دور افتاده دفن کرده بود. سال خیلی زیادی ازش گذشته بود. هم خودش به خاطر نداشت، حالا طبق گفته خودش، و همین که خیلی سال گذشته بود ممکن بود 1001 اتفاق برای این اجساد افتاده باشه. خیلی چیزا توی پرونده میشل آدم‌ها رو به دردسر انداخت. مثلا سوای خانواده قربانی‌ها که به خاطر از دست دادن دخترشون، به خاطر از دست دادن فرزنداشون خیلی حال بدی داشتن و تا آخر عمر یک گمشده توی زندگیشون باقی مونده بود، یک خاطره خیلی بد رو باید با خودشون حمل می‌کردن. برای آدم‌های دیگه هم دردسر درست کرده بود میشل. یعنی چی؟ مثلا یکی از دخترایی که به قتل رسیده بود و پروندهش باز مونده بود، پلیس هیچ مظنونی، هیچ قاتلی پیدا نکرده بود توی این کیس، به یکی از اقوامش شک کرده بود، اومده بود گفته بودش که بنا به این دلایل یکی از اقوامش قاتل این دختر بوده. این مرد بیگناه بوده اما میندازنش زندان. ادعای بیگناهی میکنه، براش دادگاه برگزار میشه اما فایده نداشته و بر اثر فشارهای خیلی زیادی که توی زندان بهش میومد و همینطور حس این که اون هیچ قتلی انجام نداده بوده، جون خودش رو توی زندان میگیره. اما بعد از اینکه مشخص شد خیلی از قتل‌ها رو میشل انجام داده، خیلی از خانواده‌ها از جمله خانواده جوانا میگن که ما حالا میتونیم شبا راحت بخوابیم، میتونیم یک نفس عمیقی بکشیم. از اونجایی که اعتراف‌های الکی مثل اون راننده اتوبوسه توی این کیس زیاد شده بود و یا افرادی رو اشتباه پیدا کرده بودن که اگر هم جرمی انجام دادن مربوط به این قتل‌های زنجیره‌ای و مربوط به قتل جوانان نبود، اول پلیسا قبول نمی‌کنن، باور نمی‌کنن که واقعاً این زوج این قتل‌ها رو انجام دادن. یعنی یه ذره شک داشتن. اما هر چقدر بیشتر توی دادگاه‌ها با میشل و مونیکا صحبت میکنن میبینن که نه، اینا اطلاعاتی رو دارن که حتی خود نیروی پلیس هم خیلی هاشون نداشته. مونیکا توی صحبت‌هاش توی دادگاه میگه که خودش هم قربانی این رابطه بوده. من عیناً دارم حرف‌هاشو برای شما تکرار میکنم. میگه ما یک رابطه ارباب و برده داشتیم و میشل ارباب من بود. من مجبور بودم حرفشو گوش کنم. من یک زنی بودم که ازش وحشت داشتم. درسته ما با هم ازدواج کرده بودیم اما واقعا من از میشل میترسیدم بقیه بلاهایی که سر دخترام میاره یه روز هم سر من بیاره. اون خیلی سلطه‌گر بود، خیلی خشن بود. چندین بار توی بحث‌هایی که بینمون پیش اومده بود من رو کتک زده بود. اما دادستان این حرف‌ها رو قبول نمی‌کنه. میگه تو شریک جرمی با این آدم. دادستان از یک اصطلاحی استفاده می‌کنه. میگه تو در تمام این قتل‌ها، وقتی که این قتل‌ها، این جنایت‌ها داشت توسط میشل انجام می‌شد، یک سکوت کرکننده‌ای داشتی. تو میتونستی بیای به نیروی پلیس مراجعه کنی، میتونستی درخواست کنی که ازت محافظت کنن، مراقبت کنن، اما ترجیح دادی سکوت کنی و امروز داری توی دادگاه میگه خودت هم قربانی بودی. در طی دادگاه‌ها متوجه میشن میشل یک وسواس خیلی عجیبی داشت تا حتما با دخترای خیلی کم سن و سال ارتباط جنسی برقرار کنه. حتی اگرم دنبال دخترای نوجوان میره، دخترهایی باشن که تا به حال سکس نداشتن. این وسواس در حدی بوده که حتی وقتی میخواسته با مونیکا همسرش هم رابطه جنسی برقرار کنه، مونیکا رو مجبور میکرده که لباسهای بچگونه تنش کنه، یه میکاپی بکنه که انگار مثلا بچه کوچیکه، تظاهر کنه که کودکه. از اونجایی که میشل نتونسته بود جای بقیه اجساد رو به نیروی پلیس نشون بده و همینطور خیلی وقتها قاتل‌های زنجیره‌ای تمام قتل‌هایی که انجام دادن رو به نیروی پلیس نمیگن، این ترس الان تو فکر و سر دادستانی و نیروی پلیس بود که نکنه میشل قتل‌های دیگه‌ای انجام داده و نمیگه. چون پرونده مفقودی، پرونده قتل حل نشده که خیلی الگوی شبیهی داشتن به قتلی که برای جوانا و بقیه اتفاق افتاده، دست پلیس زیاد بود. میشل رو میبرن برای ارزیابی‌های روانی و میفهمن که اون اختلال خودشیفتگی داره و بسیار کنترلگره. از تجاوز و قتل لذت زیادی میبره و این به این معناست که هر زمان از زندان مجدد آزاد شه و یا فرصتش رو پیدا کنه باز برمیگرده به همون الگوی قبلیش.
همونطوری که توی عکس‌ها هم دیدید جزو زندانی‌های بسیار محافظت شده بود، جزو زندانی‌هایی بود که با نیروهای فوق امنیتی این ور اون ور می‌بردنش، با ون‌های ضد گلوله می‌بردنش. حتی چند جا توی عکس‌ها من براتون گذاشتم چلیقه ضد گلوله تنش می‌کنن که در طی این رفت و آمدها مردم حمله نکنن بهش، ترورش نکنن و بتونه به دادگاهاش کامل برسه. خیلی جاها چشماشو می‌بندن، در طی دادگاه‌ها توی یه سری محفظه‌های شیشه‌ای مخصوص نشسته تا صحبت‌هاش رو بکنه و در دادگاه حضور داشته باشه. سوای خفه کردن قربانی‌هاش، بعضی از دخترها رو هم توسط ضربه‌های چاقو به قتل رسونده بود و این هم یه چیز دیگه‌ای بود که توی دادگاه جدید مطرح میشه. بعد از دادگاه‌های بسیار طولانی، دادگاه‌های واقعاً جنجالی، میشل و مونیکا هر دو به حبس ابد محکوم میشن. اما توی ماه می 2021 میشل در حالی که 79 سالش بود و به شدت درگیر آلزایمر بود از دنیا میره. مونیکا هنوز زنده است، هنوز توی زندان قرار نیست هرگز آزاد شه. جزو زندانی‌های خیلی منزویه به خاطر وجهه حال به همزنی که واسه بقیه زندانی‌ها داره. توی پرونده‌های قبلی ما اینو گفتیم، زندانی‌هایی که به خاطر آزار و اذیت رسوندن به کودکان و قتل و تجاوز به اونا میافتن زندان براشون تبدیل میشه به یک جهنم و مونیکا هم جزو همین زندانی‌ها بود. علنا هیچ کسی باهاش ارتباط برقرار نمیکنه توی زندان. به معنای واقعی کلمه همون منزویه. این بود پرونده میشل پال فورنیر یا همون قاتل فرانسوی که به 12 تا قتل اعتراف کرد، اما نیروهای پلیس همچنان بر این باورن که اون قتل‌های خیلی بیشتری انجام داده. قاتلی که یک بار میفته زندان و به خاطر سهلنگاری نیروهای پلیس، به خاطر قانون نادرست از زندان میاد بیرون و قتل‌هاشو آغاز میکنه. ممنون که تا اینجا با من همراه بودید. اگر فراموش کردید لایک کنید، لایک رو بزنید. لایک شما خیلی من رو خوشحال میکنه، خستگی رو از تن من بیرون میبره. اگر هنوز سابسکرایب نکردید دعوتتون میکنم تا دکمه سابسکرایب رو بزنید و زنگوله کنارش رو هم روشن کنید تا از آپلود شدن ویدیوهای جدید جنایی مطلع شید. همینطور فراموش نکنید که حتما برای من کامنت بذارید. من تمام کامنت ها رو میخونم و تا اونجایی که در توانم باشه، زمانم اجازه بده، پاسخ میدم. امیدوارم از شنیدن این پرونده سفارشی که چندین نفر از شماها خواسته بودین تا کاور کنم لذت برده باشید. مراقب خودتون باشید. به امید این که من و چارلی مجدد توی پرونده های بعدی بیایم ببینیمتون. بدرود.